السلام علیکم هموطنان عزیز. اینک برای سنجش فکرانه شما ما تست تیار کردیم. خود را بسنجید تا دانید که فکرانه شما در کدام سطح است. پیش از آغاز کار خواهشمندیم پادپیساتسیا کنید و لایک را فراموش نکنید تا از نوارهای نوی ما بخبر نمانید. ما این حال برای سنجش 10 تا سوال می دهیم. به هر سوال 10 تا بال معین شده است. اگر شما 10 سوال را به پورگی جواب گردانید شما صاحب 100 بال می گردید. بالها را خودتان معین میکنید و چند سوالی که جواب دادید معلوم می شود. می توانید در کامنتاری سوال ها را جواب گردانید. برای هر یک سوال 10 ثانیه وقت دارید. اینک شروع میکنیم. دقت کنید. سوال 1. به شما پیشنهاد می شود که خودی حاضر $10,000 هست آن را می گیرید یا اینکه انتظار می شوید تا پس از یک سال $100,000 می شود پس آن می گیرید. وریانت A خودی حاضر می گیرم. وریانت B نه در کار نیست. وریانت و پس از یک سال میگیرم. کسانی که وریانت و را انتخاب کردند صاحب 10 بال شدند، یعنی پس از یک سال میگیرم. سوال 2. از جمع پولهای کار کرده اتان شما باید چند فایز برای آینده اتان پس انداز کنید؟ وریانت A 10%، وریانت B 15%، وریانت و 25%. کسانی که وریانت A را انتخاب کردند پس درست انتخاب کردند، یعنی 10%. سوال 3. معاینه سر انسان از چند میلیارد نیرون عبارت است؟ وریانت A 24، وریانت B 14، وریانت و 36. کسانی که وریانت و را انتخاب کردند یعنی 36 میلیارد نیرون پس درست انتخاب کردید. صاحب 10 بال شدید. سوال 4. اولین میلیاردر جهان عین حال کی هست؟ وریانت A جف بزوس، وریانت B بیل گیتس، وریانت و وارن بافت. کسانی که وریانت A را انتخاب کردید یعنی جف بزوس پس درست انتخاب کردید. سوال 5. کتاب بدنی پاپا ای باگاتی پاپا را کی نوشته است؟ وریانت A ناپلیون هیل، وریانت B روبرت کیاساکی، وریانت و هنری فورد. کسانی که روبرت کیاساکی را انتخاب کردند یعنی وریانت B را پس درست انتخاب کردید. سوال 6. فروشنده خبر می‌دهد که امروز اکسیه هست. کسانی که 2 جفت پایزار می‌خرند سومش رایگان می‌شود. آیا شما دوم جفتش را می‌خرید که در نقشه نیست تا اینکه سومش رایگان شود؟ وریانت A بله می‌خرم، این پیشنهادی خوب است. وریانت B اول می‌بینم معقول شد می‌خرم. وریانت و من به خاطر یک جفت خریدن آمدم تا آن را خرم. کسانی که وریانت و را انتخاب کردند یعنی من به خاطر یک جفت خریدن آمدم تا آنها را خرم پس درست انتخاب کردند. سوال 7. سخن درباره خرید می رود. آیا شما روی خط تیار میکنید برای خرید تا اینکه خراجات ها را به نظر گیرید؟ وریانت A بله همیشه. وریانت B من وقت ندارم برای این چیز. وریانت و وقتی که پول قریب تمام می شود. کسانی که وریانت A را انتخاب کردند یعنی بله همیشه را پس درست انتخاب کردند. سوال 8. با شما 2 پیشنهاد می شود که هر دو رایگان است که یکی از آن کتاب است آن را گرفته خوانید اگر موفق نشوید و دوم پیشنهاد تلفن بسیار عالی است، ظریفیتش خوب میبرد، نوار را تازه میگیرد، بهترین تلفن است. آیا میگیرید؟ کدامش را انتخاب میکنید؟
کسانی که واریانت و را انتخاب کردن یعنی البته که کتاب رو پس درست انتخاب کردن. میگذاریم به سوال نهم. برای شما از همه چیز گرانبها چی است؟ واریانت A پول، واریانت B وقت، واریانت و خانه. کسانی که واریانت B رو انتخاب کردن یعنی وقت رو پس درست انتخاب کردن. میگذاریم به سوال آخرم یعنی سوال دهم. در $100 صورت کی است؟ واریانت A جورج واشنگتن، واریانت B بنجامین فرانکلین، واریانت و اولیس گرانت. کسانی که واریانت B رو یعنی بنجامین فرانکلین رو انتخاب کردن پس درست انتخاب کردن. تشکر به همتون که در این سنجش اشتراک کردید. تا نوارهای بعدی سلامت و سربلند باشید.